و اجابت الدعاء عند قبره، در کنار قبر حسین بن علی علیه السلام شما دعا کنید، دعاتون مستجابه. دعا کنید، لغلقه لسان نباشه. بخواهید خدا را بخوانید و بخواهید، خدای متعال اجابت خواهد. بعد اگر نه، اینهایی که میرن این راه رو طی میکنن پیاده و میرسونن خودشون رو به اونجا، واقعا یک موهبت بزرگ الهی رو خدای متعال در اختیار اینها گذاشته. این پیاده روی 40 حادثه عجیبی که این سالها پدید آمده است.